دیدی چطور شوهرتو گرفتم و نتونستی کاری بکنی؟ نه، احمد فقط مال منه. به شوهر من نزدیک نشو. اون شوهر منه. اون هیچ نسبتی با تو نداره. یادت نمیاد که اون چطوری تو رو از خونت پرت کرد بیرون؟ تو دیگه جایی تو زندگی من نداری. هر جا میخوای بری برو، هر جا میخوای زندگی کن. بابا من و بلال هیچ نسبتی باهاش نداریم. احمد، اون مال کس دیگه نمیشه. نمیذارم، من نمیذارم مال کس دیگه بشه. احمد مال کس دیگه نمیشه. معصومه، تو برای اون مردی. اون تو رو دفن کرده. نمیدونم کیو جای تو دفن کرده. و فراز چی شده؟ با حسینا ازدواج کرده. خواهش میکنم باور کن. اگه بخوام راستشو بگم من اصلا به حرفات اعتماد ندارم. حق با اون بود. احمد مال من نیست. بلالم دیگه دوستم نداره. هیچ کس دوستم نداره. احمد، من به خاطر کی زندم؟ من باید بمیرم. معصومه؟ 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 تو با خودت چی کار کردی آخه؟ خواهر تو رو خدا زود بیا اینجا، اون رگشو زده. وای خدا، اون چی کار کرده؟ اگه دستشو زده، اون
اینجوری دستشو وایسا نگه دار ببینم. خواهر. دستشو بده به من. حتما بیهوش شده. وای. الان زنگ میزنم آمبولانس ها میبرمش بیمارستان. نگران نباش، زخمش خیلی عمیق نیست. من پرستاری بلدم. خواهر حتما خیلی وقته که بیهوشه. نمیدونم چقدر ازش خون خون رفته. زیادی ازش نرفته، خیلی عمیق نیست. برو اتاق منو کمکای اولیه رو بیار، خودم پانسمانش میکنم. نمیدونم اورژانس هم جواب نمیده. باشه میرم میارمش. معصومه، خدای بزرگ، خدای اون چی کار کرده؟ معصومه، طاقت بیار. قسم میخورم تا حالا کلاهبرداری رو دیدی روی حرفش بمونه؟ من ندیدم. برش دار و از اینجا برو و این حرفا رو برای خودت نگه دار. باشه دارم میرم دیگه، نیومدم اینجا بمونم. راستی دیگه با هم حسابی نداریم. دیگه نمیخوام ریخته تو ببینم و دیگه نمیخوام ازم پول بگیری. وای مار عزیز من، هدفت چیه؟ میخوای روی همه گنجایی که داری بشینی؟ گوش کن، نمیذارم اینجوری بشه. هر وقت لازم باشه میام دیدنت. و شنیدی که میگن وقتی یه نفر به یه چیزی احتیاج داره میره پیش خانواده‌اش. میفهمی؟ برو بیرون. ببین حسینا، اصلا فکرشم نکن که پاتو از گلیمت درازتر کنی، چون همراه با پات زبونت هم میبرم. فهمیدی؟ وایسا فکر کنم احمد برگشته. برو از اون ور، برو بیرون، برو فرار کن. نفسی. شانو بلال کجاست؟ آقا بلال تو اتاقشه. آقا. بله شانو، چیزی میخوای بگی؟ بله. بگو. نکنه فکر کردی من احمقم؟ همین الان بنویسم و امضا کنم که میخوای این پیرزن رو بکشی؟ آقا بیگم صاحبه تو بستر بیماریه و معصومه خانومم که فوت کرده. آقا بلال هنوز بچه است. اون خیلی تنهاست. لطفاً مراقبش باشی. معصومه خانوم مسئولیت بزرگی به شما سپرده. همه با هم از بلال مراقبت میکنیم. مراقبت کردن یه چیزه، محبت و عشق ورزیدن یه چیز دیگه. میدونین آقا بلال چند وقته هیچی نخورده. اگه معصومه خانم اینجا بود هیچ وقت همچین اتفاقی نمیافتاد. ماما بلال. معصومه خدا رو شکر منو ترسوندی. خدا رو شکر که به هوش اومدی. زندگی یه نعمت، قدرش رو بدون. نباید اینجوری هدرش بدی. اگه به خودت فکر نمی کنی به پسرت فکر کن. پسری که از من گرفتنش، شوهری که
یه زندگی دیگه ساخته. آره همه اینا دردناکه، اما به جای اینکه مثل ترسو و ناامید بشیم باید بجنگیم. ماهو دیدی؟ بعد از اینکه کامل میشه تاریک میشه، اما بعد دوباره میدرخشه. نه میدرخشه معصومه. همه چیز به ایمان بستگی داره. آقا شما چرا دارید کار میکنید؟ بدینش به من، این کار شما نیست، من انجامش میدم. بلال پسر منه و وظیفه منه که مراقبش باشم، همین. آقا من فقط گفتم خودم انجامش میدم. دیدی؟ بهت گفتم که خیلی حرف نزن. گفتم انقدر مغرور نباش، اما نه، تو اصلا متوجه نمیشی. برای تو بودن تو این شرایط یه نعمته، یه نعمت، فهمیدی؟ اگه این خونه نباشه تو هم هیچی نیستی. اما منظورم اینه که تو چرا یهو رفتارت عوض شد؟ چرا با پسر بد اخلاقی کردی؟ گوش بده، باید بدونی که احمد و بلال دو روی یه سکن. متوجه میشی یا نه؟ اگه میخوای برنده بشی باید یه کاری کنی که مجبور بشن به ساز تو برقصن. بالا خونه رو دادی یه جوری. مامان حق با تو بود. بذار ببینم چی کار میتونم بکنم. من نمیدونم به خدا این چش سفید کی میخواد این چیزا رو بفهمه. معصومه بلال داره صدا میکنه. معصومه چی شده؟ چه خبر شده؟ آروم باش. منو صدا میکنه. بلال داره منو صدا میکنه. حتما خواب دیدی. نه معصومه بلال داره صدا میکنه. هیچ کس به حرفش گوش نمیده. کسی بهش گوش نمیده. اون همش گریه میکنه. من خودم صداشو شنیدم. اون داره صدا میکنه. لطفاً بذار برم پیشش. لطفاً بذار برم. بلال برات سوپ آوردم. چی شده؟ از دست بابات ناراحتی؟ بلال گوش کن. تو چت شده؟ ها؟ هنوز از بابا ناراحتی؟ از قضا که ناراحت نیستی؟ فقط از بابا ناراحتی، درسته؟ اگه مامانت اینجا بود بازم این کارا رو میکردی؟ اگه مامان اینجا بود این اتفاقا نمیافتاد. باشه قبوله. با بابا قهری، درسته؟ اما حداقل یه چیزی بخور. خودم برات سوپ آوردم. نه. اگه با من قهری خب از دست من نخور. شانو رو میفرستم اون بهت غذا میده، باشه؟ با اون که قهر نیستی. بلال
هم به من احتیاج داره. درست میگی، اما اگه همینطوری بری اونجا، حسینا همون اول کار تو رو از پا در میاره. جلوی اون حیله‌گر باید باهوش باشی تا نتونه شکستت بده. میدونی گاهی زندگی شرایط سختی رو برات پیش میاره که آدم توش نمیتونه پیروز شه و شکست میخوره. و آدمی که میبازه حس میکنه دنیا با آخر رسیده. اما کسی که برنده میشه انگار دوباره فرصتی برای زندگی داره. میدونم هر اتفاقی که برات افتاده خیلی بد بوده، بد جوری زمین خوردی، اما تو از هم نپاشیدی و اجازه نمیدی کسی هم تو رو از هم بپاشونه. دختر، هرچی یه زن ظریف‌تر به نظر بیاد، از درون قوی تره، مثل کوه، اونقدر قوی که اگه کسی جلوش قراره وایسه له میشه. تو هم باید حسینا و نقشه هاشو له کنی. و یه چیزا فراموش نکن، تو دختر قوی هستی. اگه بلد باشی به بازی، پس بردنم بخشی از استراتژیته. واسه همین روحیه قدرتمندتو بیدار کن و برو حسینا رو شکست بده. حق با توی فراز. من باید قوی باشم تا بتونم خونم رو نجات بدم. باید برنده بشم. برای نجات خونم، زندگیم و جایگاهم، برای نجات همشون باید نقشه‌های حسینا رو برملا کنم. همه چیزو ازش پس بگیرم. ازش بابت همه چیز انتقام میگیرم. اون هنوز منو نشناخته. نکن لطفاً. لطفاً این کارو نکن. میدونم آقا، من آدم بدیم، اما جایگاهمو فراموش نکردم. ببین، من از این کارا خوشم نمیاد. لطفاً پاشو. تو خیلی خوب همه چیزو مدیریت میکنی. اگه تنها بودم از پسش بر نمی اومدم. و اگه تو نبودی همه چی از هم می پاشید. کسب و کار، خونه، همه چیز به خاطر تو خوب پیش میره. و برای اینکه مسئولیت بلال رو قبول کردی ازت ممنونم. بله آقا، من میخوام همونطور که قبلا ازش مراقبت میکردم الانم مراقبش باشم، اما اون خیلی تغییر کرده، خیلی بد اخلاق شده، از هر چیزی عصبانی میشه، اصلا حرف منو گوش نمیکنه، حرف هیچ کس رو گوش نمیکنه. نمیدونم با چه بچه‌ای همبازی شده. آره، خیلی تغییر کرده. قبلا لجباز بود اما الان بد اخلاقی میکنه. آره، ببینین من برای دومین بار براش غذا بردم، اما اون غذا رو پرت کرد. هر چیزی که دستش میاد و پرت میکنه تو صورتم. تازه جدیدن حرفای زشتم میزنه. چی؟ نه بلال حرف زشت نمیزنه. شاید متوجه نیست چی میگه. آقا من آخه چرا باید دروغ بگم؟ واقعا به هم توهین کرده.
خودتونم گفتین که عوض شده. باید یه راه حلی براش پیدا کنیم. آقا شما اصلا نگران لطفاً از اینجا برو. من رازای زندگی حسینا رو برملا میکنم. همه چی رو میفهمم. حسینا حسینا، هر کاری کردی اشتباه بوده، اما کاری باهات میکنم که پشیمون بشی. باید به خاطر لحظه ای که احمد رو ازم گرفتی پشیمونت کنم. منو از خونم بیرون کردی. بابت تمام چیزایی که سرم اومد ازت انتقام میگیرم. من معصومه قسم میخورم که خونم و شوهرم و جایگاه از دست رفتم و ازت پس میگیرم. کجا بودی؟ بچه چی کار میکنی؟ دیوونه شدی؟ من بچه تو نیستم. از خونمون برو بیرون، تو با منم نیستی. عقلتو از دست دادی؟ از اینجا برو بیرون. معلومه چت شده؟ داری چی کار میکنی بلا؟ از اینجا برو. اینجا مال توئه که بیرونم میکنی. کسایی که میخواستن من از این خونه برم مردن، میفهمی؟ خفه شو. باید از اینجا بری. اینجا خونه من، بابام و مامان بزرگمه. اینجا خونه تو نیست. تو فقط یه خدمتکاری. دوستام درست میگفتن باید اینجور خدمتکارا رو از خونه بیرون کرد. گفتم برو بیرون. از اینجا برو بیرون. یه لحظه صبر کن. الان حساب تو میرسم. اگه پدرت بفهمه اون موقع ادبت میکنه. صبر کن. الان زنگ میزنم بهش. همه چی رو بهش میگم. با من بعد حرف میزنی آره؟ الو؟ از اینجا برو. خیلی وقت دارم میگم از اینجا بری. آقا ببینی آقا بلال خیلی داره بد رفتار میکنه. حرفای زشتی هم میزنه. گوش کنید چقدر داره داد میزنه. از اینجا برو بیرون. نه بلال اونو پرت نکن. برو بیرون. 2 ساعته دارم بهت میگم برو بیرون. نمیفهمی؟ آقا ببینین همه یه وسایل تو اتاق شکسته. من نمیدونم چه بلایی سرش اومده. گفتم برو. بله آقا چشم. بله آقا خداحافظ. پدرت داره میاد. وقتی بیاد ادبت میکنه. همه یه رفتاراتو بهش میگم. از اینجا برو. تو یه خدمتکار معمولی. از اینجا برو بیرون. آقا بلال خیلی داره بد رفتاری میکنه. حرفای زشتی هم میزنه.
این کیه زنگ میزنه؟ الو؟ شانو، منم معصومه. معصومه خانم، شما زنده این؟ یه لحظه. بله خانم، بفرمایید. شانو، باورم نمیشه که گفتی شما زنده اید. بله معصومه خانم، ما فکر کردیم شما فوت کردین معصومه خانم. آقا هم شما رو دفن کرده بود. من قبل از اونم برای آقا مرده بودم، روزی که از خونه بیرونم کرد. اما در مورد دفن کردنم، زنده ها رو که دفن نمی‌کنه. خدا رو شکر که زنده اید. من همیشه دعا می کردم که شما زنده و سالم برگردین خونه، اما خودم می گفتم کسی که مرده چجوری میتونه سالم برگرده خونه. معصومه خانم، باید برگردین خونه. بعد از رفتن شما هیچی دیگه سر جاش نیست. جون آقا بلال در خطره و حسینای بدجنس خیلی آقا بلال رو اذیت میکنه. بیگم صاحبه هم مدتیه که مریض شده. و احمد، اون حالش چطوره؟ حسینا چی کار میکنه؟ جادوی حسینا همه جا رو گرفته. معصومه خانم، هیچ اینجا رو برا نیست. حسینا قراره تو این خونه همه چی رو عوض کنه. حتما برمیگردم، اما فقط موقعی که خود احمد بیاد دنبالم. اگه میخوای برگردم، باید یه کاری برام انجام بدی. بله معصومه خانم. باید اجازه بدی که پدر و پسر همش با هم دعوا کنن، تا هم یه گوشه بشینی و لذت ببری. گوش بده، هرچی پدر و پسر از هم دورتر باشن، جادوی تو بیشتر رو احمد اثر میکنه. اون توی این مدت به خاطر مرگ معصومه و مریضی مامانش داغون شده. فکرشو بکن، اگه پسرشم به خاطر اخلاق پدرش ازش دور بشه، دیگه کی پیشش میمونه؟ معلومه تو میمونی. یه زن میتونه همچین مردی و هر جایی که بخواد بکشونه. بس کن مامان، انقدر نمیخواد به من درس بدی. نصیحت هایی که به من میکنی و برای خودت نگه دار لطفاً. خب من تازه وارد این عمارت بزرگ نشدم، خوب میدونم باید اینجا چی کار کنم. چون از عقلم استفاده کردم به اینجا رسیدم. حرفات همیشه تهش اشتباه از آب در میاد. کار منو هم خراب میکنی. من بهتر میدونم چی کار کنم چی کار نکنم. به حرفم گوش بده، من مادرتم، غریبه که نیستم. بس کن مامان. این دختره هم عقل نداره. دارم به چیزایی که خواستم میرسم. بلال شروع کرده به بدرفتاری کردن. آقا صبر کنید، به حرفم گوش کنید. چرا انقدر عصبانی؟ آقا باید به حرف من گوش میدادی. فکر میکردم برای تربیت چیزی کم نذاشتیم. ما تمام تلاشمون رو کردیم، اما همه چی رو فراموش کردی و با حسینا بدرفتاری کردی؟ من از اون خدمتکار عصبانی بودم. اون الان عضوی از این خونه است. نه من
قبول ندارم. اون خدمتکاره، عضو این خونه نیست. اون عوضیه. بلال درست حرف بزن. بی ادب. نمیخوام یک کلمه دیگه بشنوم. عوضیه. انگار عقل تو از دست دادی. عقلم سر جاشه بابا. ما نباید اون حیلا رو تو خونه نگه داریم. بلال دیگه ساکت شو. چرا باید ساکت باشم؟ بی ادب. آقا من خودم کافیه آقا، اون بچه است، چیزی نگفت که. بچه است؟ میبینی چقدر بی احترامی و بی حرمتی میکنه؟ احترام به بزرگترا رو یادش رفته. واقعا متوجه نمیشم. کلی براش توضیح دادم. تو باید همیشه درست رفتار کنی. میدونی مجازاتت چیه؟ تو باید مثل مادرت از پدر تو این خونه دور باشی. دیدن مادر بزرگت برات آرزو میشه. نه آقا، الان عصبانی هستین، دارین تصمیم اشتباهی میگیرین. حتی اگه این تصمیم اشتباهه، من تصمیممو گرفتم. تو رو میفرستم به خوابگاه. دیگه توی این خونه نمیمونی. فهمیدی چی گفتم؟ میره خوابگاه. من نمیرم. اینقدر سیلی خوردی هنوز آدم نشدی.